وای باورم نمیشه سلمان، چقدر پول! این همه سود فقط تو یه شب؟ من که گفتم جان آرا جان، اگه زودتر میدونستم این کار انقدر سود داره از سلمان میخواستم زودتر شروع کنم. شیخ صاحب این 1,000,000 شما، بقیه پولتون رو همینجوری تا چند ماه دیگه جور میکنم. این چه حرفیه سلمان جان؟ تو کل زندگی مردی به درستی و صداقتتون ندیدم. این پولم فعلا پیش خودت نگه دار. عجله‌ای نیست که، قرار نیست که خدای نکرده فرار کنی. بهت اعتماد دارم رفیق، نگهش دار. پس بدش به من، یه جای قایمش میکنم، چون این دختره نحس ممکنه باعث بشه این پولم غیب شه. آره راست میگه، یه جای امن بذارش که آبجی بانو ازش خبردار نشه. باشه دخترم، آفرین. راست میگی مامان.